سلام عرض میکنم خدمت شنوندگان و بینندگان عزیز. امیدوارم هر جا که هستین حالتون خوب باشه. با این ویدیو میخواستم کانال یوتیوب هم رو شروع بکنم با این هدف که برای علاقمندان به زبان آلمانی و تمامی فارسی زبان هایی که برای ادامه مسیرشون به یادگیری زبان آلمانی ملزم هستن کمکی کرده باشم. توی این بازه زمانی که من تو آلمان زندگی کردم، تحصیل کردم، روش‌های خیلی متفاوتی رو تست کردم، امتحان کردم و خب قاعدتاً باید تجربه کرده باشین. شاید تو ایران همچنان شروع کردیم به خواندن زبان آلمانی و یادگیریش، ولی اینجا هم که میایم، مهاجرت هم که میکنین، همچنان زبان آلمانی براتون چالش برانگیزه و احتیاج دارین که همزمان با کار کردن و یا درس خوندنتون زبان آلمانیتون رو تقویت کنین و یاد بگیرین. من روش‌های خیلی مختلفی رو تست کردم و چند متد رو برای خودم خیلی مفید دونستم، خیلی بهم کمک کرد و خواستم که اون رو هم به اشتراک بذارم. چیزی که توی کانال های فارسی زبان خیلی به ندرت اصلا پیدا نکردم و جای خالیش رو بسیار احساس میکردم، همین روشی بود که خودم به یادگیری زبان آلمانی اختصاص دادم و یادگیری افعال به خصوص، که از نظر خودم چالش برانگیزترین قسمت بود و از همه مهمتر، چرا که شما اگر لغاتی رو نتونین، معنی آلمانیش رو ندونین، میتونین اون رو توصیفش بکنین با استفاده از افعال، چیزی که فقط تمرکز رو یادگیری کلمات به زبان آلمانی اون رو برای شما آسون نمیکنه. از طرف دیگه هم میدونم، دیدم و خودم به شخص تجربه کردم که عدم توانایی توی صحبت کردن و رسوندن افکارتون، چیزی که تو ذهنتونه، چیزی که شخصیتتون رو میسازه، باعث انزوای ما توی آلمان میشه. نمیتونیم با طرفمون ارتباط برقرار کنیم، نمیتونیم چیزی که تو سرمون میگذره رو منتقل کنیم. توی مصاحبه های آلمانی برای پیدا کردن کار و یا هر چیز دیگه توانایی گفتنش رو نداریم، با وجود دونستن بسیاری از کلمات به آلمانی یا حتی به انگلیسی. خیلی خیلی مهمه و من بیشتر تمرکزم رو خیلی دوست دارم توی افعال آلمانی بذارم و سعی کنم که به زبان فارسی و یا حتی اگر علاقه‌مندی به از بینندگان به توضیح این فعل، افعال و جایگاهشون توی جملات مختلف و کاربردشون به زبان آلمانی یا انگلیسی هم بود، حتما برام کامنت بذارین و من میتونم ویدیو رو براتون تهیه بکنم اگر که فکر میکردین توضیحش به زبان آلمانی بسیار قابل فهم تره. ولی به هر حال من خواستم توی زبان فارسی این جای خالی که به نظر خودم واقعا احساس میشد رو پر کنم. خیلی ممنونم که ویدیو من رو تماشا کردین. هر نوع نظری که دارین لطفا برام کامنت بذارین. اگر روش خاصی، اگر که با دیدن ویدیوهای من افعال خاصی، کلمات خاصی نیاز به توضیح کامل و جامع ولی خلاصه و به روش آلمانی کوتاه و مختصر ولی با کارآمد و کارآمد بالا و خیلی قابل مفهوم تو بازه زمانی خیلی کوتاه، حتما تلاشم رو میکنم که براتون فراهمش کنم و آمادش کنم. خیلی ممنونم از توجهتون و خداحافظ.